درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 11 سپتامبر هست، 20 شهریور، 11 سپتامبر 2025 میلادی و این هم 105مین گزارش اپوزیتی است که در خصوص ترور چارلی کرک است. یکی از بزرگترین خبرنگاران بگم قرن، شاید نمیدونم، آدم بسیار بسیار مهمی بود. سال هاست که آمریکا چنین خبرنگاری، دنیا همچین خبرنگاری به خودش ندیده بود. لااقل تا زمانی که من به یاد دارم در این 20 سالی که آشنا شدم با دنیای خبرنگاری ندیدم کسی در حد اندازه چارلی کرک. جوان بود، 31 سالش بود و دیروز متاسفانه در دانشگاه یوتا به قتل رسید، ترور شد و پیامدهایی خواهد داشت این ترور. تا همین الان هم یعنی پیامدهایی که تا الان داشته، واکنش های زیادی تا الان داده شده. خب خیلی مهم است که حتی رئیس جمهور آمریکا پرزیدنت ترامپ، دونالد ترامپ، هم یک ویدیوی 3-4 دقیقه‌ای به طور ویژه فقط در مورد چارلی کرک داد. البته چارلی کرک خیلی کمک کرده بود به اینکه توی همین کمپ‌های دانشجویی خیلی رفت و صحبت کرد راجع به سیاست‌های ترامپ، راجع به کارهایی که ترامپ قراره انجام بده، برخلاف جریان رسانه‌های حاکم. همونطور که مثلا تاکر کارلسون و مثلا آدمایی در اون جو روگن و اینا اومدن کمک کردن به ترامپ و کار چارلی کرک میتونم بگم حتی موثرتر بود. دیدش وسیع‌تر بود از اون بقیه خبرنگارها و خیلی هم منطقی بلد بود که صحبت کنه بدون اینکه عصبانی بشه، بدون اینکه توهین کنه، بدون اینکه اظهار تنفر کنه. خیلی با منطق و قشنگ جواب میداد و خیلی هم مسلط بود واقعا به خودش، خیلی هم مسلط بود تو صحبت کردنش، تو این مناظره هایی که داشت خیلی قشنگ اجرا میکرد و واقعا شاید که قطعا دلیل اصلی به قتل رسوندنش تاثیرگذاری فوق‌العاده‌ای بود که داشت و آینده درخشانی در انتظار این آدم بود. یعنی من فکر میکردم که میدیدمش که مثلا سناتور بشه یا حتی رئیس جمهور آمریکا بشه و متاسفانه به حال به قتل رسید. حیف برای آمریکا، حیف برای دنیا که یه همچین آدمی از دست داد. خیلی ناراحت کننده بود این قتل آقای چارلی کرک. مرد بزرگی بود و البته بزرگ میمونه، یعنی اینجور آدم ها اسمشون تو تاریخ باقی میمونه و تازه بعد از این بیشتر مردم خواهند شناختش. هرچند که خب خیلی شناخته شده بود. چندین سیاستمدار بزرگ در دنیا مثل جورجیا ملانی در ایتالیا، نتانیاهو اسرائیل، خود دونالد ترامپ و تو خود آمریکا هم سیاستمداران بزرگی مثل رابرت کندی، کش پتال که رئیس FBI هست، همه اینا به طور ویژه توییت زدن، راجبی صحبت کردن. آدم مهمی بود. اینجا فقط در ظرف مثلا حدوداً 22 ساعتی که این خبر مطرح شد، اول خب ترور بود، یعنی هنوز معلوم نبود که جونش هم از دست داده یا نه، ولی خب چند ساعت بعد مشخص شد. از وقتی که اعلام شد که ترور شده در دانشگاه یوتا، حدود 1.5 میلیون توییت زده شد، 1.5 میلیون پست در شبکه اکس نوشته شد، زده شد که یکی رکورد هست به نظر من. ندیده بودم تا حالا این مقدار توییت راجبه یه شخصی. بذارم درست میگم، نه 10 میلیون، ببخشید 10 میلیون توییت در ظرف 22 ساعت واقعا یک رکورد هست و به هر حال صحبت‌های خیلی واکنش‌های زیادی، اکانت‌های پر مخاطب واکنش‌های زیادی دادن. من نگاه می‌کردم به تعداد لایک‌ها و ریتوییت‌ها، همه بالای 100,000 تا بود و خیلی عجیب، خیلی جالب بود برای من که انقدر این آدم محبوب بود واقعا در آمریکا و انقدر آمریکا واکنش نشون داد به این مسئله و حتی کشور در انگلستان هم خیلی محبوب بود این آدم و خلاصه اتفاق بدی بود. یکی از تلخ‌ترین روزهای آمریکا بتونم بگم بود. میشه برابر دونست با ترور جان اف کندی. در این حد واقعا تکون داد آمریکا رو. این عکسی هستش که با ترامپ و رابرت کندی داشت
و خب خیلی میگم کمک کرد به کمپین انتخاباتی ترامپ. و اینم عکسی هستش که با کشپتال داشت، این باش مصاحبه کرد و خیلی پادکستی هم داشت و خیلی آدم تاثیرگذاری بود. فقط دیگه نشست پشت میزش که صحبت بکنه و برنامه درست کنه، راه میافتاد میرفت توی دانشگاه‌های مختلف و با جوونها خیلی صحبت میکرد و به چالش میکشون، افکار مخالف خودش رو به چالش میکشون. مناظره آزاد باز. و اتفاقا الکس جونز نوشته جالبی نوشته بود که مثل یک شاه وایکینگ از دنیا رفت، شمشیر در دستش، گمون میکروفونش بود و در حال جنگ. خیلی قشنگ بود. به هر حال حیف شد، خیلی حیف شد که این آدم اینطوری به قدر رسید. اما این چی نشون میده به ما؟ نشون میده که واقعا اون جریان مخالف، جریان چپ نمیخواد صحبت کنه. این هم یک ویدیوی خیلی تاثیرگذاری بود که خیلی دست به دست شده شبکه ایکس راجبه این که چقدر خانواده دوست بود. 2 بچه 1 ساله و 3 ساله داشت فکر میکنم و با همسرش شاید یک خانواده نوپای جوانی بودن که متاسفانه از دست رفت. و به هر حال خیلی این ویدیو هم خیلی دست به دست شد. آدم خوبی بود، اصلا انسان درستکار و خوبی بود و خیلی خیلی غم انگیز بود برای همه مردم آمریکا. و حالا میخوام یه چیزایی واسهتون مقایسه کنم. ببینید این بعد از یعنی فردای روزی که به قد رسید، اینا طرفداران چارلی کرک از همین چند ساعت پیش هست این ویدیویی که میبینید و اینجا یعنی نحوه به یاد آوردنش و حالا بگم عزاداری یا بزرگ داشتش، ببینید چقدر آروم و صلح‌آمیز هست. برعکس شما حالا مقایسه بکنید اینو مثلا با جورج فلوید که چه جوری ریختن و شهر رو آتیش زدن و مغازه ها رو در دیوار مغازه ها رو شکوندن و دزدی کردن تو مغازه ها. شما مقایسه بکنید، این میخوام بگم و چقدر جریان چپ موافق اون کارا بود و پروموت میکرد، چقدر میگفتش که نه اینا حق دارن که عصبانی هن باید بکنن، در صورتی که چارلی کرک حتی توهین به کسی نکرده. یعنی توی مناظراتش اگه چیزی بود حتما مطمئن باشید 100 برابر اینو الان تا الان تکثیر کرده بودن، پخش میکردن، هیچی نبود واقعا. حتی یک جمله توهین آمیز ازش پیدا بکنن. فقط راجع به عقاید و باورهای خودش صحبت میکرد و اینکه چرا مناظره کاملا صلح‌آمیز و خالی از توهین و تنفر، خیلی واقعا حرفه‌ای بود، یعنی اعصاب پولادینی داشت. و این هم خواستم فقط این قسمت هم ببینید. دونالد ترامپ هم یک پیام ویژه داد راجع به ترور چارلی کرک که حالا من دیگه حدود 4 دقیقه بود، من و خلاصه‌شو براتون میگم که چه چیزایی گفت. دونالد ترامپ گفتش که هدف چارلی کرک آوردن جوونا به پروسه آشنایی با سیاست بود و اینو به بهترین نحو ممکن داشته انجام میداد. هیچ کس مثل اون تا حالا انجام نداده این کارو. مناظره‌های خیلی صلح‌آمیز و دوستانه داشت و سال هاست که جریان چپ افراطی داره آدمایی مثل چارلی کرک رو بهش لیبل میزنه، برچسب میزنه به عنوان نازی، هیتلر، دیکتاتور یا از اینجور چیزا، کانسرواتیو، نمیدونم اینا افراطی هن. اینا حالا جالبه که جریان مقابل با آدمی مثل چارلی کرک میگن افراطی یا رادیکال. و حتی با ترور خودش گفت ببینید زمانی هم که منو ترور کردن همون جریان فکری اومدن سراغ من که من ترور کنم، ولی 2 نفر آدم دیگه کشته شدن، 2 نفر انسان دیگه، 2 تا انسان میهن پرست دیگه جان خودشون از دست دادن که تیر خورد به اونها. و اینو مقایسه کرد با اون و گفتش که این نوع برخورد، این نوع گفتمان، این نوع حرف و صحبت کردن باید تموم بشه الان در آمریکا. نباید ادامه پیدا بکنه اینجوری که اینقدر راحت بتونن لیبل بزنن، برچسب بزنن با آدمایی که مثل خودشون فکر نمی‌کنن، بگن اینا نازی ان، بگن اینا دیکتاتورن. در ضمن گفتش که از همه مردم آمریکا رو دعوت کرد که به ارزش‌های آمریکایی که چارلی براش زندگی کرد و مرد و جونش از دست داد بپیوندن. ارزش‌های مثل آزادی بیان، حق شهروندی، احترام به قانون و میهن پرستی و البته عشق به خدا.
و در آخر هم گفت چارلی بهترین آمریکا بود و این حمله‌ای که به اون شد حمله به همه آمریکا بود و ما قطعاً برای خانواده‌اش آرزوی صبر کرد، میتونم بگم، اونجوری که ما خودمون معنی میکنیم. یه همچین صحبتی کرد و عرضم به خدمتتون که اما خواستم فقط برای اینکه چارلی کرک رو بهتر بشناسین، البته میدونم خیلی هموطنان رو میشناسن، حالا جالبه که این ویدیویی که الان براتون بذارم یه هموطنان از ایران فرستاده برای من. این رو هم با هم ببینیم و بعد برمیگردیم که فقط میخوام با نوع فکر چارلی آشنا شیم، چون راجع به ایرانی‌ها یه صحبت خیلی قشنگی میکنه. هیچ سیاستمدار آمریکایی من ندیدم که اینجوری صحبت بکنه راجع به ایرانی، حتی هیچ خبرنگار آمریکایی ندیدم که اینجوری صحبت بکنه. بشنویم با همین صحبت‌ها رو. What country of origin is your family? Or my family's from Iran. Iran. Okay. Yeah, just so here's a great example. Iranians, Persians, you guys do not need DEI. You're the most successful immigrant group to America by far because you're some of the smartest, hardest working, and you did that without any sort of favors and any sort of handouts. I mean, Persian businessmen have done amazing in America, not because of DEI. In fact, DEI would say, oh, Persians are too successful. We're going to call them white, and we're going to try to have another group be more successful. And so that, I just, to kind of personalize it to you, Persians have benefited from the idea, don't give me anything, don't give me stuff, just give me a chance. And because of that, Persians or former Iranians are some of the wealthiest immigrant groups in the history of America. What country of origin is your... زیر نویستش این صحبت ها. حالا ایرانی ها رو موفق ترین گروه مهاجران آمریکایی میدونست بر اساس شواهد و قرائن، هم همینه میگه واقعا. برای همینه که همیشه من میگم که ما فقط آزادی میخوایم، فرصت میخوایم، هیچ چیز اضافه غیر از فرصت لازم نداریم. فقط این حکومت دیکتاتور، این حکومت ضد ایرانی جمهوری اسلامی بعد از شرش از ایران کم بشه، اون موقع خواهید دید که ایران کجا میسته توی دنیا. برای این چارلی کرک هم همین فکر رو میکرد و اینم بگم که واقعا مهمترین و قدرتمندترین متحد ایالات متحده ایران خواهد بود در آینده و ایران میتونه پتانسیل این داره که قدرتمندترین و قابل اعتمادترین متحد آمریکا بشه، به شرط اینکه آزادی باشه اونجا. فقط به شرط اینکه یک حکومت ضد ایرانی، یک حکومت ملی سرکار باشه، یک حکومت ایرانی در ایران سرکار باشه، خواهید دید که دنیا خواهد دید که ایران قابل اعتمادترین و قدرتمندترین متحد آمریکا خواهد بود و هر دو این دو تا کشور میتونن دنیا رو واقعا به صلح و آرامش برسونن و با هم دنیا رو اداره بکنن، بدون اینکه بخوان ارتش لشکرکشی کنن، به جای بدون اینکه بخوان برن جایی رو بگیرن، تسخیر بکنن یا دست اندازی کنن به ثروت‌های کشور. هر دو کشور ثروتمند هستن، به اندازه کافی ثروت دارن. این چیزی که امروز داریم می‌بینیم که از ارتش آمریکا داره سوء استفاده میشه به وسیله کی؟ به وسیله همون جریانی که الان به وسیله دیپ استیت، به وسیله اون دولت پنهانی که الان این گفتمان چپ شده یک ابزار در دست اونها برای اینکه بتونن مغز جوانان آمریکایی رو شستشو بدن و با خودشون همراه کنن در این راه و هر جریانی هم که مخالفشون باشه رو بهش لیبل بزنن، برچسب بزنن و از اونها شیطان سازی بکنن و بگن که اینا شیطان هستن، اینها میخوان آزادی شما رو بگیرن، اینا هیتلرن، اینا نازی هن، از این حرفا. ولی وقتی که به مناظره و چالش میرسه، وقتی که به منطق میرسه، با اسلحه میان، ترور میکنن و سرکوب میکنن. من فقط یک نمونه از نوع برخورد و گفتمانی که اون طرف که حالا مثلا اکثرا هم خودشون چپ میدونن اون طرف قضیه ایستادن و به هر حال چپ کلاسیک هم اینا هستن دیگه. حداقل در آمریکا اینا هستن، حالا کاری ندارم که مثلا در اروپا اینا رو راست میدونن هستن، یعنی از نظر اینکه مثلا میگه اینا خیلی هم چپ نیستن، ولی واقعا ته چپ هم به همین جا میرسه واقعا. یعنی یه جوری این جریان رو بردن جلو، این ماجرای جهان وطنی و اینا رو سوارش کردن و حالا خواستم فقط حالا دیگه این قضاوت خودتون خواهد بود. من اینم زیرنویس کردم که زیرنویسش رو میتونید بخونین. فقط میخوام با نوع گفتمان اینا آشنا بشین. اون چیزی که ترامپ میگه باید تموم بشه همین هست و
این نمونه هایی از سیاستمداران برجسته، خبرنگاران معروف و به هر حال کسانی که به نوعی این نوع گفتمان رو دارن پروموت میکنن توی آمریکا، دارن همه‌گیر میکنن بین مخصوصا جوانها از طریق رسانه‌های قدرتمند. این رو هم با هم ببینیم. I just don't even know why there aren't uprisings all over the country. Maybe there will be. People need to start taking. I just don't even know why there aren't uprisings all over the country. Maybe there will be. People need to start taking to the streets. This is a dictator. You know, there needs to be unrest in the streets for as long as there's unrest in our lives. Enemies of the state. Show me where it says that protests are supposed to be polite and peaceful. Do something about your dad's immigration practices, you feckless. When they go low, we kick. How do you resist the temptation to run up and wring her neck? The biggest terror threat in this country is white men, most of them radicalized to the right. I thought he should have punched him in the face. I said, even if you lost, he insulted your wife. Yes. He came down the escalator and called Mexicans rapists and murderers. He said, well, what do you think I should have done? I said, I think you should have punched him in the face and then gotten out of the race. You would have been a hero. I'd like to punch him in the face. I said if we were in high school, I'd take him behind the gym and beat the hell out of him. Punch some people in the face! When was the last time an actor assassinated a president? They're still going to have to go out and put a bullet in Donald Trump, and that's a fact. Look as his character is stabbed to death. Where is John Wilkes Booth when you need him? واقعا دیگه زشترین کارها رو جلوی دوربینا کردن، زشترین حرکات و زشترین حرفا رو زدن، قشنگ رسما تهدید کردن رئیس جمهور آمریکا که توی آفیس هست رو تهدید که به قتل کردن. این اتفاق اگه برعکس بود میدیدین که چطور میرفتن بلافاصله آدم رو دستگیر میکردن، به زندان مینداختن و رسانه هم سوار میشدن و از اون آدم یک شیطان مجسم میساختن، یک شیطان زنده میساختن و میگفتن که ببین چه آدمیه. در صورتی که جریان مقابل واقعا همچین کاری هیچ وقت نکرده. هیچ وقت شما نمیتونید پیدا بکنین از به اصطلاح سردمداران اون جریانی که طرفدار ترامپ هست که از این حرفا زده باشه، نفرت پراکنی کرده باشه، تهدید به مرگ کرده باشه، که هیچ وقت هیچ یک جمله هم پیدا نمی‌کنید. ولی جالبه که اون جریان مقابل، همین کسایی که الان دیدین، به طرفداران ترامپ میگن رادیکال. و این بازم دو مرتبه یک بازی رسانه‌ای هست که این همون جنگ روانیه، همون جنگ روانی که بارها راجعش صحبت شده که چطور میتونه روان مخصوصا جوانان و نوجوانان رو به بازی بگیره و متقاعدش کنه که بله مثلا تو باید بری یک کسی مثل چارلی کرک رو بکشی یا یک کسی مثل دونالد ترامپ رو بکشی و ازشون یعنی اینا همون کسایی هستن که همون جوانانی هستن که میرن در خاورمیانه یه جور دیگه مخشون شستشون میدن، میرن خودشون منفجر میکنن، میرن میشن طرفدار سگ ولایت میشن، نمیدونم طرفدار خامنه ای میشن. همین الگو هست، همین نوع شستشوی مغزی هست. این در آمریکا هم اتفاق میفته. یعنی الان در قرن 21 در آمریکای پیشرفته من دیدم که یعنی واقعا شرمم میاد اومد نشون بدم اینا بهتون که یه سری از جوانان خوشحال شدن از کشته شدن، ویدیو از خودشون گرفتن توی شبکه‌های اجتماعی منتشر کردن که خوشحال شدن که چارلی کرک ترور شده، خوشحالی کردن. این واقعا سقوط اخلاق و انسانیت هست. میخوام بهتون بگم که این جنگ روانی چی کار میکنه، چجوری میتونه جوانان انسانها رو به کجا برسونه که واقعا همه چی از یاد ببرن و خودشون بفروشن. یکی از قسمت‌های خیلی جالب دیگه، توییت‌های جالب، این توییت بود مقایسه کرده که جورج فلوید، حالا جورج فلوید اصلا یه مجرم سابقه دار بود، جورج فلوید مقایسه کرده، نوشته مردر یعنی قتل جورج فلوید ویکی‌پدیا، ولی کشتن آیران زاروسکا و تیراندازی به چارلی کرک، یعنی اینا این دوتا رو قتل ندونسته. حالا این خانم آیرینا زاروسکا، اینا من دیروز آماده کرده بودم، نمیدونم چرا یادم رفت بهتون نشون بدم. این هم راجب یه دختر خانم اوکراینی هستش که پناهنده بود در آمریکا و هفته پیش به دست یک مرد سیاه‌پوست بدون هیچ علتی، یعنی روی صندلی قطار از پشتش بلند میشه و 2 تا چاقو میزنه توی قلبش و میکشتش این دختر رو. من حالا عکسش هم براتون اینجا میذارم که ببینین.
این آقای سمت چپی اون خانم سمت راستی رو به قتل رسون بدون هیچ دلیلی، بدون اینکه این خانم حتی باش حرف زده باشه. که وقتی چاقوها رو زد اون چند لحظه آخر زندگیش این خانم آیرینا برگشت همینجور با تعجب داشت نگاه میکرد که چرا خواهی زد. و این رو جالبه که رسانه‌های همین رسانه‌های مثل MSNBC و این جور رسانه‌های چپ هیچ کدوم نگفتن که یه سیاه‌پوست سفیدپوست رو کشته. اصلا بعضیشون پوشش ندادن این خبر هم توی به اصطلاح اکس یا توییتر حدود 4-5 میلیون پست داشت در مثلا 2 روز گذشته. خیلی موضوع مهمی، خیلی راجبی صحبت شد و همه صحبت هم همین بود که چرا نمیگین که یک سیاه‌پوست سفیدپوست رو کشته. اگه برعکس بود، اگه یک سفیدپوست یک سیاه‌پوست رو کشته بود، مخصوصا یک مرد سفیدپوست یک دختر سیاه‌پوست رو کشته بود، الان ببینید چه قشقرقی به پا شده بود. 2 مرتبه بلک لایوز ماتر و اینجور چیزا راه افتاده بود و هم مسخره بازی خودشون ادامه میدادن. واقعا دیگه وقتش رسیده که آدم ها بشینن فکر کنن، یه خورده منصف باشن، انصاف داشته باشن، ببینن که کی کجا وایساده، اخلاق چی میگه، انسانیت چی میگه، نودوستی چی میگه. اینا رو یه خورده با خودشون رو راست باشن. و به هر حال برای چندمین بار بگم که خیلی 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 متاسفم از قتل آقای چارلی کرک. حیف شد، واقعا حیف شد. حیف برای آمریکا، حیف برای دنیا که یه همچین آدم نازنینی رو از دست داد، یه همچین مغز روشنی رو از دست داد. میتونست خیلی خیلی بیشتر از اینها میتونست کمک بکنه به جامعه بشری به نظر من. به هر حال بعد از این اتفاق بزرگی میتونم بهتون بگم که شاید نقطه شروع یک سلسله اتفاقات میتونه باشه که حالا در آینده خواهیم دید که چه اتفاقاتی میفته. امیدوارم که از این بدتر نشه شرایط. امیدوارم که مردم آمریکا بیشتر به خودشون بیان، ببینن که واقعا رسانه ها دارن چی کار میکنن باشون. و به بخش بزرگی از مردم آمریکا آگاه شدن، میدونن. نتیجه انتخابات گذشته نشون داد، انتخاباتی که دونالد ترامپ 80 میلیون رأی آورد توش، نشون داد که بخش بزرگی از مردم آمریکا آگاه شدن و صحبت‌های زیادی هم هستش که بیشتر ایالت‌هایی که آبی شدن به قولی یا مثلا به کامالا هریس رأی داده بودن، ایالت‌هایی بودن که نیاز به مدرک شناسایی نداشتن و خیلی صحبت هستش که از مثلا یه نفر چند بار رأی داده یا اینکه از مهاجرین غیرقانونی استفاده کردن برای رأی جمع کردن. این صحبت هم هست. اینا رو میگم برای ثبت در تاریخ. و خلاصه این جریان، یه ویدیویی رو آماده کرده بودم از MSNBC، خیلی حالا تو آرشیو خودم نگه میدارم، الان نشون نمیدم ولی تو آرشیو هم هست، اگه کسی خواست براش میفرستم، که خبرنگار MSNBC میگه که آره ممکنه یکی از طرفداران چارلی کرک از روی خوشحالی یه تیر در کرده و اشتباهی خورده به گردن. این ببینید تا چه حد ابلهانه و اینا رو با چه وقاحتی میان تو تلویزیون میگن، تو تلویزیونی که همه میلیون ها بیننده دارن میگن که آره ممکنه یکی از طرفدارانش یه تیر اشتباهی زده. این تو MSNBC پخش کرد و یکی از به اصطلاح کامنتاتورهای MSNBC رو هم اخراج کردن. البته بعد از یک کامنت مسخره شبیه به این اخراج شده که دیگه مثلا نمیارنش. به هر حال امیدوارم که اوضاع بهتر بشه. سپاسگزار از توجهتون و تا دیداری بعد. بدرود.